برنامه جربوزه، من زهرا سروش به همراه روانشناسان خوبمون خانم دکتر فوجان زینی و آقای دکتر سیامک منجزی هستیم و امروز قصد داریم راجع به استرس، استراب، وسواس، انزایتی و مسائلی که بعضی وقتا به جای همدیگه به کار میره و تعریف قدیم و جدیدش صحبت بکنیم. در خدمتون هستیم. خواهش میکنم. ببینید، کلماتی مثل استراب یا افسردگی یا حتی ناخودآگاه کلماتی هستن در روانشناسی که خیلی زیاد به کار رفتن. ما در جامعه شناسی یک اصلی داریم که بعضی از کلمات و اصطلاحات هستن که انقدر استفاده میشن که معنی خودش رو از دست میدن. در روانشناسی کلمات زیادی هستن، همونطور که خانم دکتر زین مسلما خودشون باخبر هستن، که انقدر استفاده میشن و انقدر مردم از این کلمات استفاده میکنن تا به خودشون و به دیگران مارک بزنن، که وقتی که میان پیش ما به عنوان یک روانشناس، به عنوان یک متخصص، ما خیلی وقتا مجبور هستیم اول اون ذهنیتی رو که از اون مفاهیم دارن بهشون بگیم پاک کنید، ما حالا بهتون یاد بدیم که شما چه رفتاری دارید یا چه مشکلی دارید. بنابراین این کلمات به نظر من باید تعریف بشن دوباره، به خصوص در ابتدای قرن 21 با تحولاتی که پیش اومد. اگر فرصت بشه تو برنامه راجع به صحبت بکنیم، نیاز داریم کلمات رو تعریف بکنیم. و من فکر میکنم که به خصوص روانشناسانی که سالها تجربه کار دارن، از جمله خانم دکتر زینی، و کار درمان انجام میدن، ماها خیلی میتونیم کمک بکنیم تعریف درست و در واقع منطقی کلمات، جوری که برای مردم کاملا عینی باشه و بتونن تشخیص بدن که واقعا چه مشکلی دارن. در حقیقت همین هم هست. بعضی وقتا یه استرس کوچیک مثلا به خود من دست میده، میگم نکنه من انزایتی دارم، نکنه من استراب دارم، چون تعریف های مختلف ازش شنیدم و واقعا نمیدونم کجا ایستادم. ببین، جوری که من تعریف میکنم تو تجربه‌ای که داشتم با تجربیات تشویش و استراب، اینه که ما چند نوع استراب داریم. یک نوع استرابه که با مسائل روزمره اتفاق میفته، یعنی اینه که کلن مغز ما کاری که انجام میده اینه که آینده خونی میکنه، و آینده خونی که منفی انجام میده قاعدتا برای ما استراب میاره. این کارو مغز ما داره انجام میده که بفهمه که آیا ما امن هستیم یا نیستیم، جایی که داریم پا میذاریم خوب هست یا نیست، تصمیمایی که داریم میگیریم به نفع ما هست یا نیست. پس در نتیجه یک سری از تشویش و استراب طبیعیه و حالت نرمال رو داره. غیر از اون صدا میکنیم مثل تشویش و استراب یا نورالگ انگزایتی، تشویش و استرابیه که یک مقدار گیر پیدا میکنه بیشتر. اون گیر از کجا میاد؟ مدل باورهایی که ساخته شده، که این ساختار باورها مثل اینکه مهرمون شده تو سر ما، اینه که همیشه منفی نگاه میکنیم، همه چیز رو کلیگرایی منفی انجام میدیم. در اینجا وقتی واقعیت هم نداره برای ما، چون کلیگرایی کردیم و در آینده سازی اون منفی ها رو گذاشتیم، در هر شرایطی اون رو انجام میدیم. تشویش و اضطرابی هستش که بیشتر ارگانیکه، یا به خاطر مواد شیمیایی مغز که تغییر پیدا کرده، که مثل وسواس، OCD، eating disorders، یه مقدار مسائلی هستش که به وجود میاره در زیر بنای بقیه مشکل ها به وجود میاد. یک سری تشویش و اضطراب ها هستش که باز زیر بنای بیماری های مختلفه، مثل اعتیاد، مثل غذا خوردن زیاد یا کم، یا کسانی که بیمارگونه با غذا ارتباط دارن. یک سری انگزایتی های هم هست که ارون یالوم و اون گروه راجبه صحبت میکنن، که میگن اگزیستنشال انگزایتی، که اونم همه تقریبا دارن. ترسایی که ما داریم از مرگ که همه دارن، ترسی که داریم از تنهاییامون و و و. خلاصه اون شرایط این تشویش و استرابا متفاوته. اونی که حالت اگزیستنشال داره همه انسان ها دارن، موقعیت های مختلف رشدشون قسمت های مختلف این رو تجربه میکنن و جزء پروسه بزرگ شدن ماست، رشد ماست. تشویش های طبیعی که به خاطر مسائل زندگی اتفاق میفته طبیعیه برای ما. در چه خیلی مهمه که ببینیم آیا تشویش استرابیه که کمک کننده است و جزء طبیعت ماست که داره رشد میده، یا اینه که تشویش استرابیه که حالت بیمارگونه میگیره و در حقیقت داره جلودار ما میشه. این تشخیص رو چطوری باید بدیم؟ ببینید، نکته خیلی جالبی شما گفتید، اون اگزیستنشال انگزایتی که اشاره کردید که همه ماها داریم، که اصل سوال اولیه همه ما انسان ها که اصلا ما اینجا چه کار میکنیم، اصلا برای چی هستیم، که چی، حالا این همه بود و صبح تا شب، آخرش قراره چه اتفاقی بیفته و چی بشه. بخاطر همین همیشه دنبال یک معنی و مفهومی برای زندگی میگردیم، برای جهان هستی،
برای هویت خودمون و هویت ما در جامعه، در متن جامعه و کارهایی که میکنیم انجام میشه. ببینید خیلی از انسانشناسا هستن انسان رو بر مبنای کاری که میکنه و رفتاری که میکنه و خلاقیتی که داره تعریف میکنن و درستش هم همینه. من هر موقع معمولا وقتی از مردم از من میپرسن که خب شما چه کار میکنی، مثلا حالت چطور، زندگی چطوره، بیشتر میخوام بدونم شما چه کار میکنید، نمیخوام بدونم مثلا شما چه مووی نگاه میکنید. به خاطر همینه که رفتار افراد رو ما میسنجیم. سوای طبقه بندی هایی که هست، سوای تمام بحث هایی که الان هست که داره تغییر میکنه، به خصوص در طبقه بندی جدید اختلالات روانی در سال 2013 چاپ شد، دیدگاه خود من بعد از سالها کار تو درمان اینه که من به دو چیز نگاه میکنم. یکی این که چقدر اون استرابی که شخص داره زندگیشو مختل کرده، که این یکی از معیارهای اساسی در تمام تشخیص ها به طور رسمی از همون DSM به اصطلاح یکی که سال 1951 چاپ شد تا ببخشید آخرش که 2013 چاپ شد، یعنی چقدر یک چیزی زندگی شما رو مختل میکنه. اما خب یه مواردی هست که وقتا افرادی هستن که به من مراجعه میکنن، به من میگن که من کارم خوبه، زندگیم خوبه، به خانوادم رسیدگی میکنم، همه چی رو انجام میدم، از بیرون که به من نگاه میکنن میگن که شما آدم موفقی هستید و خیلی آرزو میکنن که کاش مثل من زندگی میکردم. ولی میدونی چیه؟ زندگی از جلوی چشمان من مثل یک فیلم داره رد میشه. من کاملا نام هستم، از چیزی لذت نمیبرم، شدم یک آدم مکانیکال، آدم کوچی. صبح از خواب بلند میشم، طبق روتین میرم و کارم انجام میدم، ولی معنا و مفهومی براش پیدا نمیکنم. من اون رو اسمش میذارم در واقع اینر پیس یا آرامش درونی. بنابراین دو تا معیار کلی داریم، معیارهای بیرونی و معیارهای درونی، که در واقع اون خصوصیات فیزیولوژیکی که شما راجع بهش صحبت می‌کردید، علائمی که افراد دارن، میزانی که تجربه ممکنه بکنن استراب رو در درون خودشون، در واقع همون چیزی که اسمش رو می‌تونیم بذاریم معیار درونی. معیار بیرونی در واقع اون چیزی که ماها معمولا می‌بینیم و می‌تونیم قضاوت بکنیم. حالا نکته اینه که ببینید مردم وقتی به روانشناس مراجعه میکنن، تجربه شخصی خود من نشون میده، نه فقط برای ایرانی، من در با افراد مختلف در محیط‌های مختلف کار کردم، یکی از چیزهایی که برای مردم خیلی مهمه اینه که علارغم داشتن مشکلات رفتاری هنوز احساس نرمال بودن بکنم. هنوز کلمه نرمال رو مردم استفاده میکنن، درسته که در روانشناسی ما از این کلمه دیگه استفاده نمیکنیم. بعضی وقتا هم خب بیجا به کار میره، یعنی افرادی که مسئله استراب دارن، استرس دارن، انزایتی دارن، مسئله مختلف روانی دارن، ولی هنوز هم فکر میکنن نرمالن. و برعکس افرادی که از نظر تعریف روانشناسی و دنیای روانشناسی نرمال هستن، ولی خودشون احساس میکنن که نرمال نیستن. یک مبنای این نرمال به خاطر این هم میاد که ما کلا در خانواده‌ای زندگی کردیم که از لحظه‌ای که چشممون رو باز کردیم این نوع رفتار و این نوع احساس رو تجربه کردیم. نگاه کنین مادری که کلا استراب و تشویش داره یا افسرده است و غم جزوی از فضاش هست، این نطفه‌ای که در شکمش هست به هر صورت داره با اون آب و هوا اصلا به وجود میاد، میشه جزوی از بافت مواد شیمیایی بدن اون، میشه جزوی از بافت احساسات و تمپرمنتی که اصلا داره باهاش به وجود میاد. بعد از اینکه به دنیا میاد تو خانواده داره زندگی میکنه، همون مادر همون پدر دارن بزرگش میکنن، در نتیجه مثل یک ماهی که توی یک آبی هست که وقتی شما این از آبش بیای بیرون تازه پرپر میزنه. یعنی اگر اون شخصی که در فضای تشویش و استراب زیاد بزرگ شده، شما تازه میارین یه فضای آرامش بهش میدین، نمیدونه چیکار میکنه، بعد بره دراما درست بکنه، میره دوباره تو رابطه ها و یک اشقرقی به پا میاره که به وجود میاره که اصلا دوباره برگرده تو اون شرایطی که بوده. در نتیجه برای اون فضای تشویش و استراب نرماله، فضای دیگه‌ای حالت طبیعی و نرمال نداره. و در نتیجه حرفی که داشتیم میزدیم اینه که وقتی که کارایی داشته باشه، یعنی حتی کسی که با این جرای دور بزرگ میشه یک جای دیگه تو زندگیش میبینه کارایی نداره، این نوع بودن، این نوع دراما زندگی کردن و به وجود آوردن، تا جایی تا تینیجر بوده و نوجوان بوده و جوان بوده میتونسته کارایی داشته باشه، یه باشه باش متاسفانه سن 30 که به بالا میره اصلا بدن دیگه این تحمل رو نداره. و بعد میبینیم زیربنایی میشه برای بیماری‌های دیگه وقتی که باهاش کار نشه. میبینیم خیلی از اشخاص برای اینکه اون تشویش استرابشون رو آروم کنن مشروب میخورن، مواد مخدر استفاده میکنن، داروهایی که فقط آرومشون بکنه رو استفاده میکنن، در اینچه با اون میرن جلو. کسی هستن که با غذا شروع میکنن زیاد میخورن،
حالت تهوع بر بهشون دست میده یا اصلا نمیخورن و میخوان اون طوری اینو کنترل بکنن. کسانی که یواش یواش اصلا به وسواس میرسه، انگزایتی، تشویش و استراب زیربنای بسیاری از بیماری هاست. برای کسانی که نمیتونستن باهاش کاری بکنن، احساس خفگی باهاش میکنن، تبدیل میشه به خشم. خشم خیلی عجیب غریبی، یک دفعه میبینی دائم در جاهای مختلف براش عصیان به وجود میاره، در حالی که زیربناش ممکنه که تشویش استراب باشه. حتی افسردگی، بسیاری از افسردگی ها زیربناش رو میبینیم که تشویش و استراب هست. به خاطر همین اون فضای نرمال بودن، جوری که شما داشتین مطرح میکردین، اینه که آیا طرف توی زندگیش کاربرد طبیعی از این داره و بعد در کنار اطراف آدمایی که زندگی میکنه طبیعتش یکسانه، یا اینی که نه حتی بیمارگونه است ولی چون همیشه در خانواده زندگی کرده این تجربیاتو داره اشتباها صداش میکنه نرمال. من دارم فکر میکنم با تمام این صحبت‌ها و فرمایشات خوب شما و تمام دنیای روانشناسی که داره کمک میکنه و علم و تغییراتی در تعریف‌های این استراب و تشویش، ولی آمار داره روز به روز بالا میره. یعنی در ایران میبینیم آمار مثلا به تعداد بسیار زیادی، یعنی حدود چند سال حدود 12-20% آمار استرس و استراب بالا رفته. در دنیای ما هم همینطور. خب مسلما طبیعیه این اتفاقاتی که داره در جهان میفته و خبرهایی که هممون داریم میبینیم هم ناامید کننده است هم باعث و زیربنای افزایشه. آیا دنیای روانشناسی چطور میتونه کمک بکنه به این تعداد زیاد استراب و استرس و خود فرد چه کار میتونه برای خودش بکنه؟ دنیای روانشناسی به نظر من یکی از کارهایی که میتونه بکنه و باید بکنه اینه که به مردم آموزش بده. روانشناسان واقعا باید به مردم آموزش بدن که با این مسائل بحرانی چجوری برخورد بکنن، به خصوص چجوری نسل آینده و بچه های خودشون رو با این مسائل. حالا ما داریم، اگر اینجا، البته ما اینجا مخاطب های ما فقط مهاجری نیستن، ولی به طور کل چیزی رو که ما اینجا میبینیم و من شخصا توی کارم میبینم، بعد نیست بهش اشاره بکنم، اینه که نسل آینده ما، بچه های ما دارن به شکل های نامناسب و مخرب بعضی موقع ها پاسخ میدن به این بحران هایی و در واقع به این استروتایپ ها و یا این بیگانه هراسی، یا چیزی که شما دارید صحبت میکنید، ما در واقع در روانشناسی بهش میگیم زینوفوبیا، در واقع بیگانه هراسی. بیگانه هراسی روز به روز داره در سطح دنیا بیشتر میشه. چرا؟ چون که خب مفاهیم اصلا پاشید. شما میدونید که به ما گفتن که جامعه شناسا گفتن که قرن 20 قرن پایان ایدئولوژی بود، یعنی همه مفاهیم اصلا پاشید، قرن پایان مدرنیزم بود. الان دیگه برای حقیقت مفهوم مشخصی ما نداریم مثل تعیین نم بر اساس منحنی نرمال. در نتیجه مفاهیم اصلا پاشید و دسترسی بچه‌های ما به اطلاعات فوق‌العاده شد، یعنی دسترسی بی اندازه و حتی به نظر من بیش از حد و دسترسی نامناسب به اطلاعات از طریق همین مدیا بیش از حد شد و یک ذهنیتی رو برای بچه‌های ما به وجود آورد. چون که حالا به اطلاعات بیش از حد دسترسی دارن، در نتیجه اون ویزدم رو دارن، اون خردمندی و اون دانش و اون تجربه رو دارن. چیزی که من گاهی وقتا در کار درمان، چون من بیشتر با بچه‌ها و خانواده کار می‌کنم، می‌بینم شما گاهی وقتا می‌بینم که مثلا یه دختر خانم 12 ساله با مادرش نشسته تو آفیس من بحث می‌کنه و دختره میگه که من 12 سالمه دیگه، شما نمی‌تونید به من بگید چیکار کنم چیکار نکنم، من خودم می‌دونم. تو می‌دونی من به هر چی بخوام اطلاعات دسترسی پیدا کنم، همین الان من می‌تونم اطلاعات پیدا کنم، تو هیچ چی نمی‌دونی. می‌دونیم دقیقاً. و این دقیقاً. یک نوع در واقع اوور کانفیدنسی یا به اصطلاح بیش از حد اعتماد به نفس برای بچه‌های ما به وجود آورده و کاذب. ولی خب به هر حال نوجوان‌های ما، نسل آینده ما نیاز دارن به یک هویتی دسترسی پیدا کنن. ببینید نسل جوان، نوجوان اصولا ایدئال گراست، ایدئال پرسته، همیشه میخواد همه چیز رو تغییر بده، به دنبال ایجاد تغییر و تحوله. زود خسته میشه، برد میشه از اینی که بفهمه چیزها داره تغییر میکنه، واقعا لذت میبرن. شما نگاه بکنید خیلی از افراد هستن الان همین جوری بلند میشن، از خصوص از کشورهای دیگه بلند میشن بدون اینکه اصلا هیچ انگیزه خاصی داشته باشن، مسافرت میکنن، میرن میدل ایست مثلا ببینن اونجا چه خبره. یه جوری بالاخره دنبال یک تغییر هستن، چرا که به خصوص فکر میکنن که بزرگسالها، یعنی نسل گذشته، اگر داره با مسائل و مشکلاتی در دنیا زندگی میکنه به خاطر اینی که نمیتونه
تواناییش رو نداره مسائل رو حل بکنه، ولی ما نوجوان ها ما میتونیم. در نتیجه ببینید الان شرایط جوری شده که ما به خصوص پدر مادرها رو به نظر من خیلی باید در رابطه با این مسائل آموزش بدیم. نوجوان های ما من گاهی وقتا میبینم به یک ایده‌های خیلی افراد گرایانه متاسفانه گرایش پیدا میکنم بدون اینکه پدر مادرها اطلاع داشته باشن. به دنبال فرمایشات شما خانم دکتر، داشتم این موضوع رو میخواستم، دوست داشتم راجبش صحبت بکنید که یه فاصله هم این از هم پاشیدگی بین پدر نسل قدیم و نسل جدید به وجود اومده، یعنی کنترل رو از دست ما پدر و مادر خارج کرده و ما دیگه نمیتونیم دسترسی داشته باشیم به جوانمون، نوجوانمون یا همون 12 ساله خودمون، و این باعث استراب و استرس بیشتر خانواده ها میشه. تکنولوژی بسیار بسیار سخت کرده و آسون کرده زندگی رو، و در نتیجه تشویش استرابی که تکنولوژی به وجود میاره خیلی بیشتر شده. علم روانشناسی علم تحلیل و تحلیل بود در حقیقت، یعنی نگاه میکردیم به یک سری اشخاص، بچه ها، بزرگ ها، اتفاقایی که افتاده و تحلیل میکردیم. امروز انقدر سرعت داره که ما نمیتونیم برگردیم تحلیل کنیم، ما لحظه به لحظه داریم میریم جلو، چون تکنولوژی فضایی رو به وجود آورده که لحظه به لحظه یه چیزی رو داره تغییر میده. این مسئله ای که جوان ها کلن ایدئولوژیست بودن، ایدئولوژی های خودشون رو داشتن و نسل جوان بودش که رشد میکرد به خاطر اینه که اون لحظه میتونست، هنوز مغزش باز بود به اینی که میگن هنوز نرفته بود تو مسئولیت های زن و شوهر و بچه و خونه خریدن و اینا نبودش، در نتیجه میتونست این مغز براش باز باشه. ولی خوشبختانه اون موقع سن 21, 25, 26 تا 30 سالگی میتونست که این فضای ایدئولوژی داشته باشه. بخاطر همین میدیدین جوان ها بودن بیشتر که حرکات سیاسی انجام میدادن، انگیزه های سیاسی داشتن، میگفتن دیگه بعد از 30 سالگی اینو میذارن کنار، باید برن یه نونی در بیارن بخورن. به خاطر مسئله تکنولوژی همون مدلی رو که فرضاً 20 سالگی تا 30 سالگی اتفاق میافتاد، حالا اومده 10 سالگی تا 20 سالگی که مغز روش نکرده، هنوز حالت افراطی رو ممکنه بگیره، ذوق و شوقی که میکنه اون خردی که پشتش باشه اصلا تو مغز نمیتونه اون کار رو انجام بده، و به خاطر همین خب یه مقدار خطرها در کنار اون هست. بعد قسمت بعدیش اینه که پدر و مادرها آشنا نیستن اصلا با این تکنولوژی، دارن دنبال بچه هاشون میدونن، یعنی تازه تکنولوژی که جدید که میاد تازه پدر مادرها میدن دست بچه، میگن خواهش میکنم تو بگو من باید چه کار بکنم. پس یک قدرت کاذبی هم برای بچه ها به وجود آورده که عملا میگن خب تو نمیدونی، برای اینکه واقعا هم نمیدونه. یعنی دسترسی رو که یک بچه کوچیک پیدا کرده به تکنولوژی و در نتیجه اطلاعات، پدر و مادر نمیدونه. تشویش و اضطراب پدر و مادر از نتونستن کنترل کردنه، تشویش و اضطراب بچه اینه که خودش هم میدونه کاذبه، یعنی تا یک حدی رشد میکنه ولی میدونه که زیر بناش سسته، یعنی تشویش و اضطراب های متفاوتیه که در کنار هم میان. حالا چه کار میشه کرد؟ گفتمان صحیح بین اینها، گفتمان با احترام به اینها تفاوت میده اون مدل قدیمی ها رو که پدر مادر رو حکم میکردن، و یا اینه که اجازه دادن بچه ها حکم بکنن، و حالا اینه که چجوری این گفتمان باید یه مقدار محترم‌آمیز باشه. و شاید اون جایی که ما فکر میکنیم نوجوانانمون جوان میشن و بعد حالت مساوی توی گفتمان برای ما به وجود میارن، حالا به قول شما بچه های 12 ساله میشینن توی دفتر ما و انتظار دارن که مساوی باشن با پدر و مادرشون، و این هم یه مقدار تشویش استراب وجود میاره. بریم به سراغ راه حل ها و ببینیم واقعا با این تعریف های قشنگی که از شما دوتا عزیزه ما شنیدیم چه کار میتونیم بکنیم ما خانواده ها که حلش، حل که به طور کامل نمیتونیم ولی کمک کننده باشه واقعا. بله، برای اینکه پدر مادرها بتونن به بچه ها و نسل آینده کمک بکنن، باید به این نکته توجه بکنن، نکته که شما گفتید که بچه های ما هم خودشون میدونن این قدرت کاذبیه. چرا؟ چون که تجربه و خردمندی و برنامه ریزی پشتش نیست. به خاطر همینه که الان من یه چیز حدود 10 ساله که کالیفرنیا زندگی میکنم و کار تراپی انجام میدم. البته اینو بگم، من وقتی به کالیفرنیا اومدم اول پیش خانم دکتر زینی رفتم، ایشون منو پذیرفتن و با ایشون کار میکردم، بعد و اولین بارم اتفاقا با خانم زینی من
توی رادیو رفتم. البته ایشون کم لطفی میکنن، تشریف نمیارن رادیو با ما، ولی بازم ازشون تشکر میکنیم که باز شما رو دعوت کردن به این برنامه و دعوت ما رو پذیرفتین. خوشحالیم از حضورتون. خوشحالم که تشریف بیارن تو رادیو. اینو داشتم عرض میکردم، من الان درصد خیلی زیادی رو از جوانها و نوجوانها میبینم. وقتی میگم نوجوان دیگه منظورم 17 18 ساله نیست، شما میدونیم به خاطر مسائل و مشکلات و بحران‌های اجتماعی و فکری که وجود داره میتونیم حتی ادعا کنیم سن اون جوانی خود اکستنشن پیدا کرده، رسیده به 30 سالگی. به خاطر که من خیلی از افرادی رو و جوانهایی رو که در کارم میبینم 25 26 27 مثلا 30 سالشونه، ولی اصولا به لحاظ رشد عاطفی و رشد اجتماعیشون، هویت اجتماعیشون در حد همون یک بچه 16 17 ساله هستن. چرا؟ چون که به اطلاعات دسترسی بیش از حد دارن، ولی منظم و هدایت شده نیست. شما درست مثل اینه که مثلا برید 20 تا کتاب فلسفی رو بخرید و بدید به بچه 14 15 سالتون و بگید برید اینا رو بخون، خوبه تو الان وقتی که باید یاد بگیری که فلسفه داشته باشی اینا رو بخونه، همینجوری بریزید جلوش. من هیچ وقتم کاری نمی‌کنم، چون معلومه چی عذاب در بیاد. یعنی یک کسی رو که در زندگی آرامش داره میتونیم آرامش رو کاملا ازش بگیریم. کمان که این کار کرد، من یادم بوفکور و خیلی از این وقتی که ما بچه بودیم، من 7 8 سالم بود که دقیقاً میذاشتن کنار ما و ما میخوندیم، حالا یا نگاه میکردیم میگفتیم این چی گفت من که نفهمیدم، یا میرفتیم تو اون افسردگی کتاب سگ ولگرد. سگ ولگرد دقیقاً. و یادمه که مثلا من دوباره که اینا رو 30 سالگی خوندم کاملا یک حضور دیگه ای داره شده. و متوجه نشدی که نویسنده شاید مسئله داشته، یا مسئله استراب، تشویش، افسردگی و مسائل اون. بعد از اینکه روانشناس شدیم تازه دیاگنوزشون کردیم. بله، نویسنده بسیار نویسنده خوبی بود، سبک خیلی جالبی در ادبیات بود، ولی خب متاسفانه خودش آخر عاقبت خوشایندی نداشت. ما هم به لحظات دقایق پایانی رسیدیم. بحث جالبی هستش و امیدواریم که همراه ما باشید با ادامه برنامه‌های جربوزه. باز هم قصد داریم راجع به استراب، استرس و انزایتی و عوامل اون و کارهایی که میتونیم در راه برطرف کردنش انجام بدیم صحبت بکنیم. سپاسگزاریم از همراهیتون و سپاسگزاریم از حضور شما عزیزان. خواهش می‌کنم.